سلام دوستای عزیز، شما را به درسای انگلیسی خوش آمدید میگم. امروز قرار است کتابی را که براتون فرستاده بودم ترنسلیت یا ترجمهش کنیم. اوکی. اسکول in لندن، مکتب در اسکول in انگلند، مکتب در انگلستان. انگلند میشه همون کشور انگلستان. One cold winter day a little girl and her father arrived in London. یک روز سرد زمستانی دختر کوچک با پدرش به لندن رسید. Sarah Crewe was 7 years old and she had long black hair and green eyes. سارا کریو 7 سالش بود و موهای دراز سیاه با چشمای سبز داشت. she sat in sat میشه شکل دوم sit یعنی نشستن. She sat in the cab next to her father and looked out of the window at the tall houses and the dark sky. او در کابین نشست مقابل پدرش و به همو خانه های بلند بلند دیگه، خانه هایی که تال هاوسز، خانه هایی که در انگلند یعنی در لندن خیلی خانه های بلند است، نه کلان به او خانه ها میدید و آسمان هم سیاه بود. And the dark sky. What are you thinking about, Sarah? گفته درباره سارا چی فکر میکنی؟ مستر کریو است و اما آقای کریو پرسیده بود. I'm very quiet. He put his arm around his daughter. مگه you are very quiet یعنی شما بسیار آرام هستین. He put his arm around his Sarah یعنی دستش را در گرد سارا حلقه زده بود، او رو در بغل گرفته بود دیگه، همچین یک مورد. I'm thinking about our house in India. ما درباره خانه ما در اند فکر میکنم. سید سارا گفت. And the hot sun and the blue sky و در باره آفتاب سوزان یا آفتاب داغ و blue sky آسمان آبی. I don't think I like England very much, father. گفتم من فکر نمی کنم ما زیادی لندن را دوست داشته باشیم یا انگلستان را. به پدرش گفته Yes, it's very different from India. بله her father said. بله گفته اینجا بسیار فرق داره با اند و But you must go to school in London. اما تو باید به مکتب بری در لندن. And I must go back to India and work. و ما باید دوباره به اند برگردم و کار کنم. Yes, father. گفته بله پدر. I know. من میفهمم سید سارا گفته ای گپه. But I want to be with you. But I want to be with you. اما من میخوایم با تو باشم. Please come to school with me. لطفا در مکتب با ما بیا. I can help you with your lessons. ما در درسایت تو را کمک میکنم. Mr. Crew smiled. Mr. Crew اما آقای کریو لبخند زد. But he was not happy. اما او خوش نبود. He loved his little Sarah very much. او دختر کوچکش یعنی سارا را خیلی دوست داشت. سارای کوچکش را خیلی دوست داشت. And he did not want to be without her. و نمیخواست که از او دور باشه. Sarah's mother was dead. از مادر سارا فوت کرده بود یعنی مرده بود. And Sarah was his only child. و سارا فقط یگانه طفل از او بود. Father and daughter were very good friends. پدر و دختر دوستای بسیار صمیمی بودند. Soon they arrived at Miss Mitchen's school for girls and went into the big house. soon یعنی به زودی، خیلی زود اونا رسیدن به مکتب مس منچونز که مکتب دخترانه بود. and went into the big house و به خانه بزرگ در آمدن رفتن. Miss Minchin was a tall woman in black dress. Miss Minchin یک خانم دراز بود با لباس سیاه. She looked at Sarah. او به طرف سارا میدید. And then gave a very big smile. و بسیار یک خنده بزرگ کرد به طرفش. خنده یعنی میتونیم بگویم که خنده طولانی کرد. What a beautiful child. چه یک طفل زیبا است. She said to Mr. Crew. او به Mr. Crew گفت. Sarah stood quietly and watched Miss Minchin. مگه سارا خیلی آرام استاده شد و به طرف مس منچن یعنی همون خانم منچن میدید.
Why does she say that? چرا او خانم ای گپ زد؟ She thought. او فکر کرد I'm not beautiful. ما مقبول نیستم. So why does she say it? چرا او گفت ای گپه؟ یعنی که تو بسیار مقبول است. Sarah was not beautiful but her father was rich. گفته سارا مقبول نبود اما پدرش پولدار بود. And Miss Minchin liked girl with rich fathers. گفته و مس منچن که بود دخترها را با پدرای پولدارشان دوست داشت. But it was good for the school. اما او برای مکتب خوب بود. And good for Miss Minchin too. اما برای خود مس منچن هم خوب بود. Sarah is a good girl. سارا یک دختر خوب است. Miss Crew said to Miss Minchin. پدر سارا یا Miss Crew برای همو رئیس دیگه گفت برای همو خانم منچن. Her father was French. پدر از او فرانسوی بود. فرانسوی. So she speaks French well. گفته به همین خاطر بنابراین گفته بودیم که سر ریزالت یا نتیجه نشان میده. در نتیجه she speaks French well. بنابراین او بسیار خوب انگلیسی یعنی فرانسوی صحبت میکرد. She loves books. او کتاب ها را دوست داشت. And she reads all the time. و همیشه یعنی مطالعه میکرد یعنی میخواند کتاب ها را. But she must play with the other girls and make new friends too. اما او مجبور بود تا با دیگه دخترها بازی کنه و دیگه دوستای جدید به خود پیدا کنه. Of course بدون شک said Miss Minchin گفت بدون شک. She smiled again. او بازم خندید. Sarah is going to be very happy here. Miss Crew گفت سارا قرار است اینجا بسیار خوش باشه. برای Miss Crew یعنی پدرش گفت. Miss Crew stayed in London for a week. با یک هفته Miss Crew در لندن ماند. He and Sarah went to the shops and bought many beautiful expensive dresses for his daughter. او به دکانها رفت. shops یعنی به دکانها رفت و بای هم که شکل دوم بات است irregular است و خریداری کرد بسیاری از لباسهای قیمتی و مقبول را برای دخترش. He bought books. او کتاب ها را خریداری کرد. And flowers و گل ها خریداری کرد. For her room با اتاق از او گل ها و کتاب ها خریداری کرد. And big doll with beautiful dresses too. و یک گودی بزرگ با یک لباس مقبول نیز برش خریداری کرد. Miss Minchin smiled but she said to her sister Amelia. Miss Minchin خندید و اما با خواهرش امیلیا گفت All that money on dresses for a child of 7. گفته تمام او پول را به خاطر یک طفل 7 ساله. She looks like a little princess, not a school girl. او مثل یک شادخت میمونه نه مثل یک دختر مکتب. When Mr. Crew left London وقتی که Mr. Crew لندن را ترک کرد he was very sad. او بسیار خفه بود یعنی جیگرخون بود. Sarah was very sad too. سارا همچنان قهر بود یعنی جیگرخون بود. But she did not cry. اما او خنده نمیکرد. She sat in her room and thought about her father on the ship back to India. او در اتاقش نشسته بود و فکر میکرد درباره پدرش در شپ بک یعنی در که دوباره برگشت به هند. Father wants me to be happy. پدر میخواد من خوش باشم. She said to her new doll. او به گودی جدیدش گفت I love him very much and I want to be a good daughter so I must be happy. ما او را زیاد دوست دارم و من میخوایم یک دختر خوب باشم به همین خاطر من باید خوش باشم. It was very big and very beautiful doll but of course it could not answer. او بسیار یک گودی بزرگ بود و همچنان مقبول هم بود اما بدون شک او گپ زدن نمیتونست. Sarah soon made new friends in school. سارا بسیار زود دوستای جدید در مکتب پیدا کرد. Some little rich girls are not very nice girls. They think
they are important because they have many and lots of expensive things. گفته سارا فکر کرد که دخترای پولدار که هستن یعنی فکر کرد که اونا آدمای خوب نیستن. They are not very nice children. گفته اطفال خوب نیستن به خاطر که اونا فکر میکنن ما پول داریم و ما چیزای قیمتی هم داریم. But Sarah was different. اما سارا متفاوت بود. She liked beautiful dresses and dolls. او لباسای گوناگون را لباسای مقبول را دوست داشت همراه گودیا. But she was more interested in people and books and telling stories. اما او بسیار یعنی خوش داشت که با مردم باشه و کتاب مطالعه کنه و telling stories یعنی قصه ها را بگویه، قصه گویی کنه. She was very good at telling stories. او بسیار خوب بود در قصه گویی. She was a clever child. او بسیار یک طفل clever یعنی هوشیار بود. And the other girls loved to listen to her. و دیگه دخترها دوست داشتن که به قصه های از او گوش بدن. The stories were all about kings and queens and princesses and wonderful countries across the sea. مگه استوری ها یا قصه ها درباره پادشاه ها، ملکه ها و شادخت هایی بود and wonderful countries و کشورهای بسیار زیبایی که در سراسر دریاها موقعیت داشتن. How do you think of those things? چی فکر میکنی به او اشیا؟ I asked her best friends Herman Grid. ما برش ازش سوال میکنم برای بهترین دوستم. I have all نامش هم همین چیز بوده. I have all these pictures in my head. ما تمام از این عکس ها را در سرم دارم. یعنی سارا گفت. So it's easy to tell stories about them. و این ساده است که درباره از اونا یعنی قصه هایشان را براتان بگویم. Poor Ermengarde چی است نامش؟ Ermengarde. Poor Ermengarde was not clever. یعنی مگه امو ارمگاندی فقیر دیگه به حساب زیاد هوشیار نبود. She could never remember any of her school lessons. او نمیتوانست هیچگاه یک درس از مکتب خود را هم حفظ کنه یعنی که به یاد داشته باشه. And Miss Minchin was always angry with her و Miss Minchin او را بسیار بد میدید. Sarah often helped Ermengarde with her lessons. سارا همیشه طبق معمول یعنی معمولا بر از او کمک میکرد بر از این نامش که هرچی از سال نام از این بسیار سخت است. with her lessons با درسایش. listen Ermi گفته گوش که Ermi. she said سارا برش گفته اصلا you remember that French king. آیا تو دوست به یاد داری او یعنی پادشاه فرانسوی را Louis the 16th. لوئیس یعنی ششمیش. the 16th شستمیش. well بسیار خوب. this is a story about him. یک استوری یعنی قصه درباره از او است. one day in 1792 یک روز در سال 1972 and so Ermi learned her lessons through Sarah's stories. و ارمیگرینری نامش همی دختر درسایش را می آموخت با قصه های سارا یعنی از طریق through میشه از طریق قصه های سارا. and she loved her friends very much و او دوستایش را بسیار زیاد دوست داشت. but not everybody was Sarah's friend. اما نه همگی دوست سارا بودن. Lavinia was an older girl. لوینیا دختر بزرگتر بود. before Sarah came قبل از سارا آمده بود. Lavinia was the richest and the most important girl in the school. او مهمترین دختر و یعنی پولدارترین دختر در مکتب بود. but Sarah's father was richer
than Lavinia's father. اما پدر سارا پولدارتر از پدر لوینیا بود. So now Sarah was more important than Lavinia. اما حالا سارا مهمتر از لوینیا بود. Sarah was important and Lavinia did not like that. و لوینیا ایره دوست نداشت. Oh, Sarah is clever. مگر سارا بسیار یعنی من براتون گفته بودم که با همچین جملات در پارس آف سپیچ خوانده بود. یعنی سارا is so clever. سارا بسیار هوشمند بود. لوینیا often said. لوینیا معمولا ایره میگفت. سارا is so good at French. سارا بسیار خوب بود در فرانسوی. Her dresses are so beautiful. لباسهایش خیلی مقبول بود. And she can sing so well. و او میتواند یعنی آوازخوانی کند. sing یعنی سانگ، از سانگ گرفته شده. sing میتونه آوازخوانی کنه بسیار خوب. And she is so rich. و او بسیار پولدار است. Of course, Miss Minchin likes her best. و بدون شک Miss Minchin او را زیاد دوست دارد. Sarah did not answer when Lavinia said these things. وقتی که این گپا را لوینیا گفت سارا جواب برش نداد. Sometimes بعض اوقات it was not easy. But Sarah was a kind, friendly girl. And she did not like to be angry with anyone. اما سارا بسیار یک دختر دوستانه و مهربان بود و نمیخواست که با هر کس قهر باشه. You have reached the end of the sample. Thank you very much for paying attention. I will translate more books to you. I will send more books to you in order to understand something. If you have any question, if you have any suggestion, any criticism, you can send it in group. I will be responsive to you. I am responsible for you to learn more. Thank you very much. Goodbye for now. Take care and Allah Hafiz.